نقش پلاتین در بازارهای مالی و در اقتصاد جهانی چقدر است؟ دوستان عزیز، چارتی که روی صفحه ما میبینین چارت پلاتین است، یکی از فلزات بسیار کمیاب دنیا. این پلاتین چیست؟ شما در بخش این قسمت سمبولایش می‌بینید که سمبول پلاتین چیست. سمبول پلاتین که است XPT است در چارت تریدینگ ویو. و قیمت فعلی پلاتین نشان میده و بخش CFDش که است XPTOSD است. این قیمت CFD پلاتین نشان میده به شما که بازار پلاتین بخش‌های مختلف داره که یکی از بازارهای مهم ازی در لندن است که مثل به شما گفتم که معامله میشه، هم فیزیکی معامله میشه، هم در بازارهای مالی معامله میشه. و بازار مهم دیگه ازی در امریکاست، در بازار کامکس امریکاست که بازار فیوچر داره و قسمت ETF هست و بخش بروکرش هم شما داریم که ETF هست، همون CFD است که بیشترین معامله را تریدرها و یا سرمایه‌گذارای معمولی میکنن. فعلا نرخ پلاتین در حال حاضر که امروز تاریخ 7 می 2026 است، $2078 در هر اونس چی میشه خرید و فروش میشه. چرا اونس گفتم؟ چی به حساب معامله از مثل طلا و نقره به اونس میشه که یک اونس ما 31.1 گرم است و در جمله فلزات لوکس و فلزات گرانبها حساب میشه. دوستان عزیز، پلاتین چیست؟ پلاتین یک فلز سفید نقره‌ای بسیار کمیاب و مقاوم است. ویژگی‌های مهم پلاتین: زنگ نمیزند، رسانس خوبی دارد، با بسیاری از مواد شیمیایی و واکنش نشان نمیدهد، بسیار کمیابتر از طلا است. پلاتین در گروه فلزات قیمتی قرار دارد، اما برخلاف طلا کاربرد صنعتی بسیار بزرگی هم دارد. پلاتین کجا پیدا می شود؟ بیشترین ذخایر پلاتین جهان در آفریقای جنوبی قرار دارد. کشورهای مهمی که تولید کننده است مثل آفریقای جنوبی، روسیه، کانادا، زیمبابوه، امریکا. پلاتین معمولا همراه با نیکل، مس، پلادیوم، رودیوم از معدن استخراج می‌شود. این فلز بسیار کمیاب است. برای تولید کم پلاتین باید حجم بزرگی از سنگ معدن پردازش شود. مهمترین کاربرد پلاتین چی است؟ اولین چیزی که در بخش صنعت استفاده میشه دوستان عزیز، اما کاتالیزو یا کاتالیزی موتر که ما شما میگیم، یا به قول زبان عامیانه ما افغانا دودکش موتر میگیم که فعلا در عصر فعلی موترهای تکنولوژی با مدرن بیشترین استفاده را هم در دیزلی، هم در بنزینی و هم موترهای هایبریدی بزرگترین مصرف پلاتین در دنیا دارد. چرا استفاده میکنن؟ به خاطر کاهش دود سمی یا تبدیل گازهای خطرناک به گازهای کم ضرر. دومین استفاده پلاتین در جواهرات لوکس استفاده میشه چون رنگ سفید طبیعی دارد، تغییر رنگ نمیدهد، ضد حساسیت است، بسیار مقاوم است. حلقه ازدواج پلاتین در دنیا بسیار محبوب است که بیشترین استفاده را در گذشته در جواهرات سلطنتی استفاده میشد. سومین استفاده پلاتین که ما شما همیشه باید این معلومات داشته باشین، پلاتین در پزشکی هم کاربرد بسیار مهمی دارد. داروهای شیمیایی یا دستگاه‌های قلب یا تجهیزات جراحی. چهارمین استفاده پلاتین استفاده بیشتر دارد در ساعت‌های لوکس دنیا. در گذشته در زمان سلطنتی و در حال حاضر بیشترین استفاده پلاتین در ساعت‌های قیمتی است. چرا پلاتین گران است؟ درست است که در بین 4-5 سال نرخ طلا نظر به پلاتین بیشتر شده، ولی اگر در گذشته بریم 10 سال در گذشته بریم همیشه نرخ پلاتین از طلا و نقره بالا بوده. چرا؟ به خاطر کمیاب بودنش، استخراج سختش، کاربرد صنعتی زیاد، استفاده در تکنولوژی و پزشکی. آیا پلاتین آینده دارد؟ بله،
صنعت خودرو یا موتر در حال رشد است، به خصوص موترهای برقی که بیشترین استفاده پلاتین داره. انرژی پاک، تکنولوژی، تجهیزات پزشکی، اهمیت پلاتین بیشتر می شود. کدام کشورها بیشتر استفاده میکنه؟ کشورهای صنعتی مثل چین یکی از بزرگترین کشورهایی است که بیشترین پلاتین دنیا را استفاده میکنه، چون به خاطر تولید صنعتی آن به خصوص در بخش تولید موتر استفاده میکنه. دومین کشوری که بیشترین استفاده را میکنه جرمنی است. شما میفهمید که جرمنی یک از کشورهای بسیار مهم در بخش صنعت است. و سومین کشوری که هم بیشتر استفاده میکنه ژاپن است که در بخش تولیدات موترهای هایبریدی استفاده میکنه.